بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله و علی آله و صحبه و سلم. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، خدمت یکایک شما عرض ادب و احترام و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در دین مبین اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته در واقع به اینجا رسیدیم برای اینکه الله واحد عز و جل حقوق زنان را در قرآن کریم در آیات متفاوتی چه عنوان فرمودند و همچنین پیغمبرمان علیه الصلاة و السلام در روایت‌های زیادی حقوق زنان بر زبان پاک و شیوای او چه جاری شده است. در نهایت نشست گذشته به این آیه رسیدیم بر این که الله واحد عز و جل بشریت را مورد خطاب قرار می دهد بر این که همگی شما از یک تن آفریده ایم. یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی. همگی شما مصدر در واقع خلقتتان، اساس آفرینش شما بنا به امر الله واحد عز و جل از یک مرد و زنی آفریده شده اید. و در نهایت این مبحث بعد از خطاب الله واحد عز و جل اینجاست که الله واحد عز و جل به بندگان خودش میفرمایند که بهترین شما، گرامیترین شما اون فردی است که بتواند به خالقش، به آفریدگارش خودش را نزدیکتر کند. مورد بعد باز هم در این راستا حدیثی داریم از ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها چنین می‌فرمایند که وقالت عایشه رضی الله عنها قال رسول الله صلی الله علیه و سلم انما النساء شقائق الرجال. توجه بفرمایید که این روایت یک پیغام بسیار مهمی میرساند بر این که زن و مرد نمیتوانند از یکدیگر جدا باشند، بر این که دو قشر مرد و زن نمیتوانند از یکدیگر فاصله بگیرند. پس اینجاست که بنا به فرموده پیامبر ما علیه الصلاة و السلام این است که به همان گونه که در این روایت و روایت‌های دیگر زنان نزد قشر مردان محبوب می باشند، عکس این قضیه هم همین طور است که در واقع مردها هم نزد زنان محبوب می باشند. و اینجاست که الله واحد عز و جل در این زمینه در مورد حقوق فرامین زیادی عنوان شده است در دین مبین اسلام. بین یک زن و شوهر حقوقی رعایت می شود، بین یک فرزند و مادر حقوقی رعایت می شود، بین یک برادر و خواهر حقوقی رعایت می شود، بین یک پدر و دختر حقوقی رعایت می شود، بین یک فرد با خویشاوندان خودش باز هم در اونجا حقوقی رعایت می شود. رعایت کردن این همه مسائل و این احترام و در واقع تقدیری که در بین خانواده ها مشاهده می شود، این بیهوده نیست، بلکه در نتیجه تأثیر از قرآن کریم و سنت پاک نبوی. تمام این مسائلی که در واقع به عنوان اخلاقیات زیبایی بین افراد مسلمان مشاهده می شویم، اینا همه برمیگردد به یک مصدری و اون قرآن و سنت، برمیگردد به یک مصدری که همان در واقع کتاب و سنت. پس اینجاست که به این نتیجه میرسیم برای اینکه در دین مبین اسلام رعایت حقوق به طور عموم، حقوق مرد، حقوق زن، هر دو در کنار یکدیگر عنوان شدند. پس کسی نمیتواند ادعا کند که در اینجا حقوق قشر مرد
رعایت شده و قشر زن چه پایمال شده. روایت ها چیزی دیگری برای ما میگویند. آیات کریمه قرآن کریم برای ما چیزی دیگری عنوان و اون رعایت کردن حقوق به طور عموم. و باز هم در واقع اگر بازگردیم به فرمایشات نبوی علیه السلام در حجة الوداع، در آخرین حجی که پیامبرمان در اونجا علیه السلام حجی داشتند، در اونجا خطبه معروف و مشهوری داشتند، پیغام های زیادی پیامبرمان علیه السلام داشتند، راهنمودهای نبوی در این خطبه‌ای که به خطبه حجة الوداع معروف می باشد، در واقع قوانین زیادی در این خطبه عنوان شده است. در تمام زمینه‌ها، در تمام موارد پیامبر ما علیه السلام در این خطبه به طور مختصر، شیوا و زیبا فرمایش دادند. یعنی یک مسلمان در جانب در واقع اقتصادی، در جانب فرهنگی، در جانب تمام عبادی معاملات، رعایت کردن حقوق مسلمان و غیر مسلمان، رعایت کردن حقوق خانواده، تمام این مسائل پیامبر ما علیه السلام فرمایش دادند. از جمله فرامینش این است که پیامبر ما علیه السلام در این خطبه یک فرمان بسیار زیبایی هم داشتند که قشر مردان را مورد خطاب قرار می‌دهد و به اونها چنین می‌فرمایند که زنان را داشته باشید. این قشر زنان که قشر به ظاهر در واقع ضعیف جامعه می باشد، حقوق اونها رعایت کنید، احترام اونها رعایت کنید. پس چه کسی این سخن می‌فرمایند؟ پیامبر ما علیه السلام در این می‌فرمایند که اتقوا الله في النساء فإنهن عوان عندكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. چقدر زیباست! تمام حقوقی که یک زن بایستی داشته باشد در این روایت به طور مختصر، زیبا و شیوا عنوان شده است. این روایت صحیح است. امام مسلم رحمت الله علیه اون را در صحیحش عنوان فرموده است. پس پیامبرمان در این خطاب چی می‌فرمایند؟ اتقوا الله فی النساء، یعنی این که ای قشر مردان، به قشر زنان ظلم نکنید، از الله بترسید که مبادا حقوق اونها را پایمال کنید. توجه فرمایید، اتقوا الله فی النساء یعنی چی؟ یعنی این که از پروردگارتان بترسید که حقوق اونها را نادیده بگیرید. یعنی این که ای قشر مردان، حقوق زنان را رعایت کنید. این جمله بسیار کوتاه، زیبا، شیوا و مختصر تمام در واقع حقوق زنان در تمام زمینه‌ها در بر میگیرد. اتقوا الله فی النساء. چرا الان پیامبر ما علیه السلام بعد میفرمایند که فانهن عوان عندكم. عوان عندكم یعنی اسیرات عندكم. چرا در واقع فرمایش نبوی علیه السلام الان مرد را مورد خطاب قرار میدهد که حقوق همسرت را رعایت کن، ادا کن، به اون ظلم و ستم نکن؟ در اینجا میفرماید فانهن عوان عندكم، یعنی اینکه یک زن در واقع نزد این مرد زندگی میکند و در واقع زن به طبع در واقع هیکل و اندام و دیگر مسائل، این زن اینجاست که همانند یک اسیری نزد یک مرد می باشد. و چرا تعبیر در واقع به اسیرات عندكم فی بیوتکم یا عوان عندكم؟ بخاطر اینکه این وجود این زن در منزل می باشد. یعنی اینکه فعالیت‌های اقتصادی، امرار معاش به عهده مرد واگذار شده است. اما اینجاست که یک زن از اینکه
لقمه نانی برای فرزندانش و خودش فراهم کند و یا اینکه دنبال کار و زندگی و امرار معاش برود، بر او واجب نیست. چرا که نفقه زن به عهده مرد گذاشته شده است. از این باب که این زن در وجودش در محیط منزل می باشد و فعالیت این مرد در محیط در واقع خارج از منزل می باشد. پس وجود یک زن در داخل منزل این است که این زن الان در همین محیط منزل که زندگی می کند به عنوان در واقع یعنی اینکه اسیری می باشد. بعد می فرمایند اخذتموهن بامانة الله واستحللتم فروجهن بکلمة الله. اینجاست که پیامبر ما علیه السلام میفرمایند که چه شد که در واقع شما این زنان را به عصمت خودتان درآوردید؟ از راه حلال، از راه مباح، از راه شرع. این است که یک مرد زنی را به ازدواج خودش در می آورد به همان عقد شرعی و اون طبق فرمایشات الله و رسولش می باشد. و اینجاست که پس از این که یک فردی زنی را به عقد شرعی خودش درآورد و با او ازدواج کند، باز هم فرمایش نبوی در اینجا بر این است که در این روایت حقی پس از حقی عنوان می شود. حقوق زنان یکی پس از دیگری چه عنوان می شود. در نهایت این روایت ولهن علیکم رزقهن و کسوتهن بالمعروف. پس اینجاست که حال ای قشر مردان از الله بترسید و به این زنانی که زیر دست شما می باشند و با این زنانی که با اونها ازدواج کردید بترسید از الله واحد عزوجل که حقوق اونها را پایمال نکنید. پس در وهله اول در این روایت رعایت کردن حقوق زنان به طور کافی و وافی. در نهایت این روایت این است که پس بر شما واجب می باشد که در واقع به اونها نفقه بدهید. بر شما واجب است شرعاً و قانوناً که به اونها در واقع برای اونها نفقه‌ای فراهم کنید، مسکنی فراهم کنید، پوششی فراهم کنید. تمام احتیاجات اون زن به عهده شما می باشد. یعنی اینکه اینجاست که طبق این روایت بنا به فرموده پیامبرمان علیه السلام الزاما شرعا و قانونا که یک فرد در واقع حقوق زنش، حقوق همسرش را در تمام زمینه ها رعایت کند و ادا کند. پس این باز هم در واقع حقی از این حقوق زنان در اینجا رعایت شده است. پس اگر اینجاست که دشمنان اسلام عنوان کنند بر این که دین مبین اسلام در جانب حقوق به قشر زنان ظلم و ستم روا کرده، حقوق اونها را رعایت نکرده، اما زمانی که به روایت ها بازگردیم چیز دیگری مشاهده می کنیم، چیز دیگری روشن می باشد. پس دشمنان اسلام یا اینکه در واقعا از فرامین الله و رسولش و از این حقوقی که مطرح شده غافلند، در واقع جاهلند، و یا اینکه خیر درصدی از اونها عامدانه این مسائل را عنوان میکنند برای تشویش اذهان، برای اینکه شبهاتی در واقع در بین مسلمانان چه ایجاد کنند. پس اینجاست که گفته دشمنان اسلام نبایستی برای ما ملاک و معیار باشد. اون چه که ملاک و معیار است فرموده الله واحد عزوجل و فرموده پیامبرش علیه السلام. در جای دیگری الله واحد عزوجل هم میفرمایند من عمل صالحا من ذکر او انثى. توجه فرمایید، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن
فلنحيينه حياة طيبة ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا یعملون. این آیه باز هم پیغام مهمی دارد. حقوق زنان عنوان می کند. این آیه برای ما چنین میگوید برای اینکه بین یک زن و یک مرد فرق و تفاوتی نیست. اون چه مهم است؟ عمل. الان آیه چی میگوید؟ من عمل صالحا من ذکر او انثی. هر کسی که عمل زیبایی داشته باشد، عمل نیکی انجام دهد. خب الان این عمل نیک توسط ذکر او انثی، توسط قشر مرد باشد و یا قشر زن، فرق و تفاوتی نمی کند. خب پس مراد و مقصود عمل چه باشد؟ عمل صالحی باشد. الان عمل کردن در واقع به عمل صالح، الان این توسط مرد باشد یا توسط زن، فرق و تفاوتی نمی. من عمل صالحا من ذکر و انثی و هو مؤمن، قید مؤمن در اینجا مطرح است. پس این فرد زمانی که یک عمل شایسته ای انجام میدهد و این فرد مؤمن باشد، الان چه مرد باشد و چه زن، فرق و تفاوتی نمی کند. مهم عمل صالح انجام داده شود و مهم در نهایت این عمل صالح از چه کسی سرزده بشه، از چه کسی در واقع عملی بشه؟ از فرد مؤمن. و هو مؤمن. بعد نتیجه این است فلنحیینه حیاة طیبه. هر فردی که الان چه مرد باشد چه زن باشد، عمل زیبایی داشته باشد، خوبی داشته باشد، در نهایت فلنحیینه حیاة طیبه، پس در نهایت زندگی آرامشی به او خواهیم داد، زندگی پاکی به او خواهیم داد، زندگی خوبی خواهیم داد، او را سعادتمند خواهیم کرد. توجه فرمایید. فلنحیینه حیاة طیبه ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا یعملون. پس فراتر از عمل خودشان فردای روز قیامت به اونها خواهیم داد، اونها را اکرام میکنیم در نتیجه عمل خوبی که در این دنیا داشتند. پس هر کسی، مختصر کلام و آخر کلام این است که هر کسی که در این دنیا عمل زیبایی انجام دهد، فردای روز قیامت نتیجهش رستگاری است، نتیجهش خوشبختی است. الان این فرد مرد باشد و یا زن باشد، فرق و تفاوتی نمی کند. پس اینجاست که در نهایت عرض می شود که دین مبین اسلام حقوق زنان و مردان به طور تساوی چه رعایت کرده است و دعوت کرده که از قشر مردان دعوت کرده است که حقوق زنان چه رعایت کنید، بنا به فرموده پیامبر ما علیه الصلاة و السلام در حجة الوداع. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.